سلام و صد سلام خدمت دوستان موشکاف و موشکافی. امروز دو فیلم با یه بیلیته، به عبارت درستر عراق با دو روایت، یکی روایت تیبریش و دومی روایت سایر خبرگزاری‌های بین‌المللی. اول ببینیم تیبریش چی بلغور کرده. در میدان التحریر بغداد تظاهر کنندگان مسالمت آمیز هنوز حضور دارند و با در دست گرفتن پرچم عراق نشان می دهند. واقعیت های موجود در این میدان ها با آنچه در فضای مجازی منتشر می شود تفاوت دارد. بله راست میگه، زیادی هم راست میگه. فقط این وسط یه سری هم که اتفاقا در اقلیت بودند و انگوش شمار گول یاب گویان شرق و غرب رو خورده بودن و میخواستن برن سفارت نظام ولایت رو بگیرن، مثل جوانای کربلا که کنسولگری نظام رو تو کربلا مورد حمله قرار دادن و پرچم خرچنگ نشونشون رو پایین رو بردن. حالا ملاحظه بفرمایین این روایت دوم چطوره؟ تظاهر کنندگان ضد دولتی روز دوشنبه از یک پل اصلی در مرکز بغداد عبور کرده و به نزدیک مرکز تلویزیون دولتی و 500 متری دفتر نخست وزیری رسیدند. همزمان نیروهای امنیتی علیه تظاهر کنندگان مهمات جنگی و گاز اشکاور شلیک کرده و باعث کشته شدن حداقل 5 تظاهر کننده و زخمی کردن 10 نفر شدند. تظاهر کنندگان خشم خود را به طور فزاینده‌ای علیه ایران که دارای ارتباطات نزدیکی با دولت عراق، جریانات سیاسی شیعه و گروه‌های شبه نظامی است جهت دادند. دبیا، بنده موشکاف خیلی تلاش کردم که بفهمم این اهالی تیبریش با خودشون چندن، اما به نتیجه نرسیدم. آخه دروغ به این گندگی اونم تو دنیای ارتباطاتو کجای دلم بذارم؟ اما بذاریم بگم واسه چی این دروغا رو میبافن. واسه این که یه وقت این آتیش قیام به قبای اوزی نیفته. آره. ملاحظه بفرمایی. امروز هم به مرحله حیاتی نظیر روزهای پایانی جنگ تحمیلی نزدیک شده ایم. جنگ تحمیلی کنونی و در حال تخلیه ذخایر استراتژیک مالی و غذایی کشور است. آیا دشمنان داخلی و خارجی ایران در حال آماده کردن جام زهر دیگری هستند؟ عجب چیزایی گفت. الان مثل روزای آخر جنگه، همون روزایی رو میگه که خمینی که گفت از هر چی تا به حال گفته بودم غلط کردم، زهر خوردم، آبروی خودم رو معامله کردم. اینم داره میگه همه ذخایر استراتژیک خودمون رو مصرف کردیم و منتظر یه جام زهر دیگه هستیم. بفرما عظما، حالا ببین بعدش چی میگه. ما را به مرزهای پدیده شوم فروپاشی یک کشور نزدیک می کند و این یعنی شروع درخواست مردم برای استعفای ارکان حاکمیت، نظیر آنچه در عراق و لبنان و شیلی و دیگر کشورها شاهد هستیم. وای بله درست شنیدین، استعفای ارکان حاکمیت، یعنی خود اوزی. دیگه چی؟ یه باره با عظما که عمود خیمه نظامه بگو جول و پلاسشو جمع کنه و بزنه به چاک. اما تو ایرانی که من میشناسم و با سونامی که در راه، کار به استعفا نمی کشه. آره. سونامی که شروع بشه عظما و نظامش با هم رپتی پتو. اوزی زمانش داره میرسه، یه وقت سکته نکن یا جوونا باهات خیلی کار دارن. آره دوستان عزت زیاد.